امشب در 24 هشدار کیف به تهران و احضار کاردار ایران توسط وزارت خارجه اوکراین. اتحادیه اروپا هم از احتمال تحریم‌های جدید علیه جمهوری اسلامی به خاطر کمک نظامی به روسیه میگه. گزارش از احتمال کشته شدن کارشناسان نظامی جمهوری اسلامی در حمله به یک مرکز تولید سلاح در سوریه. رویترز میگه دست کم 16 نفر کشته شدند. ابراز امیدواری رافائل گروسی برای دیدار با مسعود پزشکیان. مدیر کل آژانس میگه تهران همچنان در حال افزایش ذخایر اورانیوم غنی شده 20 تا 60%. بازداشت 4 ایرانی در ارتباط با تجاوز به یک پناهجوی مرد ایرانی در آلمان. پلیس احتمال انگیزه‌های سیاسی رو رد نکرده. و در آستانه سالگرد قتل حکومتی مهسا امینی در تهران، سازمان ابتکار آزادی هنری گزارشی از سرکوب هنرمندان در ایران منتشر کرد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. به دنبال انتشار گزارش از ادامه ارسال تسلیحات ایران به روسیه، وزارت خارجه اوکراین کاردار ایران رو در مورد این گزارش‌ها احضار کرده. اتحادیه اروپا هم گفته اطلاعات موثقی مبنی بر ارسال موشک‌های بالستیک ایران به روسیه دریافت کرده و در صورت اطمینان اقدامات قابل توجهی علیه جمهوری اسلامی انجام میده. تهران این ادعا رو رد کرده، اما مسکو به صراحت دریافت موشک از ایران رو تکذیب نکرده. کرملین ایران رو شریک مهم نامیده و گفته روسیه روابطش رو با تهران به خصوص در حساس‌ترین زمینه‌ها اونطور که صلاح میدونه توسعه میده. در همین حال مقامات اوکراینی به فاینانشال تایمز گفتن ایران در روزهای گذشته 200 موشک بالستیک به روسیه ارسال کرده. بنا به این گزارش موشک‌های بالستیک کوتاه‌برد فتح 360 این هفته از طریق دریای خزر به یک بندر روسیه منتقل شدند. به گفته اوکراین، روسیه تا به حال دست کم 10,000 موشک و 14,000 پهپاد به اوکراین پرتاب کرده که تلفات و ویرانی زیادی به جا گذاشته. آرش علی خبرنگارمون از کنگره به ما پیوسته. آرش، خب خبر شاید جدیدی نباشه کمک‌های نظامی ایران به روسیه، ولی به نظر میاد که حساسیت‌ها رو داره بیشتر میکنه، هم در پایتخت‌های غربی هم در خود اوکراین. میخوام به دو بخش تقسیم کنم این پایتخت‌های غربی رو که میگی. یکیش آمریکا، در واقع واشنگتن و لندن هست و بعدیش بخش دوم برمیگرده به پاریس، برلین و حالا بروکسل به عنوان قلب اتحادیه اروپا. در صحبت‌هایی که ما 2 روز پیش دیدیم، رئیس CIA آقای ویلیام برنز با رئیس MI6 برای اولین بار دوتاییشون یه حالت کنفرانس خبری مانند در فاینانشال تایمز در لندن برگزار کردن. دیدیم بخشایش مربوط بود به همین فرستادن سلاح ایران، مخصوصا موشک‌های بالستیک کوتاه‌برد. و آقای ویلیام برنز اولا به طور مستقیم از پاسخ دادن تفره رفت رئیس CIA در مورد که آیا این سلاح فرستاده شده از این موشک‌ها. و ما داریم عوضش از اتحادیه اروپا میشنویم که اونها میگوین مدارکی دریافت کردن که مستدل است و مطمئن هستن که ایران این انتقال رو انجام داده است. CIA و MI6 2 روز پیش که داشتن صحبت میکردن رؤساشون در فاینانشال تایمز به نوعی از زیرش تفره رفتن و داستانم این است که الان ما مدت هاست میدونیم از ابتدای فوریه امسال یک بندی داشت، اون قرارداد اتمی جمهوری اسلامی که به JCPOA معروف بود، یک بند غروب بهش میگفتن سانست کلاس، که بر اساس اون بند غروب یک سری از تحریم هایی که شورای امنیت سازمان ملل متحد بر فروش سلاح به و از ایران گذاشته بود، مخصوصا پهپادها و موشک‌های بالستیک کوتاه‌برد، تا اونجا که من خاطرم هست تا برد 500 کیلومتر حدوداً 300 مایل، این برداشته شد. این بند غروب در واقع باعث شد که این تحریم 10 سال ازش گذشته بود، قرار بود طبق برجام لغو بشه که شد. دولت بایدن اجازه داد در حالی که میدونست که جمهوری اسلامی کمک میکند به اوکراین، فعلا گذاشت این بند منقضی بشود و الان طبق قوانین بین المللی دیگر هیچ قانون بین المللی از طرف سازمان ملل وجود ندارد محدودیتی برای فروش برخی از موشک‌های بالستیک و یه سری سلاح‌هایی که سلاح‌های متعارف بهش میگویند. و الان بیشتر این نکته که الان جمهوری اسلامی این سلاح‌ها رو میفرستد، خب این موشک‌های بالستیک کوتاه‌برد بخشایی از اتحادیه اروپا رو هم میتواند
تحت هدف خودش قرار بده. روس‌ها در این بخشایی که پیشروی کردن مثلا از کریمه بعضی از اینا رو شلیک کنن، میتواند به لهستان هم بخورد. الان دیگه کشورهای اتحادیه اروپا هستن که این تهدید رو حس میکنن و به نظر میآید سیاست دولت بایدن این است که به اروپایی‌ها میگوید خب ببین این بیشتر مشکل شماست تا مشکل ما باشد. اگر میخواهید به طور غیر مستقیم یک مکانیسم معاشی وجود دارد در همون برجام، مکانیسم معاشی که دولت ترامپ سعی کرد فعالش بکنه و اروپایی‌ها پاش وای نستادن. الان نوبت برلین است، نوبت پاریس است، نوبت بروکسل هست که بخوان به این فکر کنن ببینن آیا میخوان این مکانیسم معاشی رو فعال کنن یا خیر. ممنونم از تو. آرش علی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. شهرام خلدی، استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو با ماست. خلدی، خب روابط ایران و آمریکا که وضعیتش مشخص است، ولی ایران تا اندازه بالاخره به همین رابطه نیمبندی که با اروپایی‌ها داره به گمانم احتیاج داره، به خصوص در مذاکرات هسته‌ای. چقدر فکر می‌کنید که این کمک بی‌اندازه جمهوری اسلامی به مسکو در جنگ اوکراین میتونه پاشنه آشیلش بشه در مقابل اروپایی‌ها؟ درود بر شما جناب فرخزاد و همه مخاطبان ایران اینترنشنال. ببینید، رابطه جمهوری اسلامی با روسیه به خاطر جنبه راهبردی و استراتژیکی که از نظر موجودیت هر دوی این کشورها داره، هر دوی این در واقع حکومت‌ها باید گفت، یعنی رژیم آقای پوتین و رژیم جمهوری اسلامی داره، به نظر من از یک اولویت خیلی خطیرتری برخوردار هست. اینکه آقای خامنه‌ای و بیت رهبری تصمیم گرفتن که با از میان رفتن آقای رئیسی در واقع یک حرکت به اصطلاح 180 درجه دیپلماتیک بکنن و یک به اصطلاح اصلاح طلب رو، که واقعا اصلاح طلب نیست، آقای پزشکیان رو بیارن سر کار به عنوان رئیس جمهور، این نوید رو داد به بسیاری از کسانی که همیشه میگفتن جمهوری اسلامی خیلی خردمندتر هست از اون چی که تصور میشه، به خصوص آکادمیسیان ها، لابی ها، افراد مختلف، و دوباره شروع کردن توی ترومپت یا شیپور در واقع اینکه مذاکره بکنیم و اینها دمیدن. خود دولت آقای بایدن هم به نوعی این رو تشدیدش کرد، ولی این خاری که در پهلوی اروپایی ها هست، جمهوری اسلامی، با توجه به تشدید جنگ در میان روسیه و اوکراین، به خصوص در پی عملیات کورسک اوکراین، بقیه من خودش رو یک جور دیگه ای نشون داد. یعنی نشون داد که جمهوری اسلامی و بیت رهبری گذشته از اینکه دوست دارن در مورد حالا یک برجام جدیدی، در مورد یک توافق هسته‌ای جدیدی با اروپایی ها، با آمریکایی ها به یک توافقی برسن، باز این رابطه موجودیتی، این رابطه به نظر من انگلی ولی از نظر خودشون هم سفرگی متقابل، برای بقای هر دوشون اهمیت بیشتری داره و به نظر من بیت رهبری به این نتیجه رسیده که احتمالاً با کمک به روسیه میتونه اینجوری به یک شیوه دیگه از اون طرف اروپایی ها رو تحت فشار قرار بده که امتیاز بهش بدن. یعنی از یک طرف پاشنه آشیل هست در کوتاه مدت، ولی چون جمهوری اسلامی دوست داره که جنگ فرسایشی انجام بده توی مذاکرات دیپلماتیک، به نظر من داره سعی میکنه که با کمک به روسیه بگه که ما از موضع ضعف با شما اروپایی ها و آمریکایی ها، به خصوص اگر حتی آقای ترامپ رئیس جمهور بشه، برخورد نخواهیم کرد. میدونیم که بالاخره جمهوری اسلامی در منطقه خاورمیانه بلند پروازی هایی داره، نفوذم داره، ولی خب در اروپا حدس میزنم توانش بسیار محدودتر است، به خصوص در جایی مثل اروپای شرقی و اوکراین. فکر میکنید تا همین اندازه کمکی که داره میکنه به خاطر بلند پروازی های فرامنطقه‌ای جمهوری اسلامیه، یا از روی ناچاری و نیازی که به روس‌ها دارن بهشون کمک میکنن؟ هر دو. برای اینکه واقعا تلاش که جمهوری اسلامی کرد برای اینکه به نوعی چین رو وارد بکنه، برای اینکه به حیات خودش در واقع اضافه بکنه، اونقدر موفق هم بود. برای مثال آقای رئیسی وقتی که در پاییز سال گذشته رفت به چین،
اوج توافقاتی که تونست امضا بکنه که تازه اونها هم به اجرا در نیامده 10 میلیارد دلار بود ارزشش با چینی ها، در صورتی که چینی ها همون موقع یک توافق کلی پکیج بسته 50 میلیارد دلاری با عربستان سعودی داشتن. جمهوری اسلامی واقعا چیزی نداره از نظر اونچه که به اصطلاح بعضی از همکاران بنده میگن معاملات تهاتری، در تمام تلاش هایی که بین روسیه و ایران شد توی این مدت برای اینکه ببینن چگونه میتونن از نظر بازرگانی به هم دیگه بکنن، این ثابت شد که تنها شیوهی که جمهوری اسلامی، تنها کالاهایی که جمهوری اسلامی به راستی میتونه در اختیار یک کشوری مثل روسیه قرار بده کالاهای نظامی هست. بنابراین از یک طرف بلندپروازی‌های منطقه‌ای همونجوری که حضرت عالی فرمودید درش نقش داره، ولی خود جمهوری اسلامی هم کمی در این مورد تضعیف شده. این رو هم خود شما هم کاور کردید، فکر می‌کنم پوشش دارید چند وقت پیش، که روس‌ها خودشون مستقیما شروع کردن با حوثی‌ها و حتی با حزب الله لبنان مذاکره کردن که چگونه بتونن به اونها کمک بکنن. بنابراین همونجوری که عرض کردم یک رابطه انگلی در واقع بی‌ثبات کننده به وجود اومده بین جمهوری اسلامی و روسیه که کمک کردن به اینکه روسیه جنگ اوکراین رو نبازه یک ربط وثیقی پیدا کرده با اینکه جمهوری اسلامی کماکان بتونه به حیات خودش در منطقه به عنوان یک عنصر آتش افروزی که فشار میاره به اروپا و امریکا که در یک جبهه دیگه‌ای مثل جبهه برجام یا جبهه توافق جدید هسته‌ای ازشون زیر آتش سنگین امتیاز بگیره تبدیل شده. و این پازل بقیده من اگر خانم هریس یا آقای ترامپ رئیس جمهور بشن، هر کدومشون، نه تنها کمتر پیچیده نخواهد شد که بسیار پیچیده تر خواهد شد. ممنونم از شما شهرام خلدی، استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین الملل از آنتاریو. رویترز میگه در حمله هوایی اسرائیل به غرب سوریه در شامگاه یکشنبه دست کم 16 نفر کشته شدند. دیدبان حقوق بشر سوریه هم خبر داده که 12 نفر از این افراد از نیروهای وابسته به جمهوری اسلامی بودند. رسانه‌های دولتی سوریه این حمله رو مرگبارترین حمله بعد از هدف قرار گرفتن ساختمان کنسولگری ایران در دمشق دونستند. منابع اطلاعاتی به رویترز گفتند در این حمله یک مرکز تحقیقات نظامی مهم برای تولید سلاح‌های شیمیایی در استان حما هدف قرار گرفته. به گزارش رویترز گروهی از کارشناسان نظامی ایران هم در این مرکز حضور داشتند. در همین حال دو مقام ارشد اسرائیلی خواهان تغییر تمرکز نظامی کشور از غزه به سمت لبنان و ایران شدند. بنی گانتس عضو سابق کابینه جنگ در نشستی در واشنگتن گفته زمان حمله از مرزهای شمالی فرا رسیده و اسرائیل در این زمینه دیر کرده. همزمان نسیم واتوری نماینده لیکود در کنست گفته تنها چند روز تا آغاز یک جنگ تمام عیار بین اسرائیل و لبنان باقی مونده. مرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با مسابقه فرهمند، اتفاقا تا آستانه جنگ تمام عیار بین اسرائیل و لبنان هم رفتیم، اما به نظر میاد که هر دو طرف خواستند که محدود و مهار شده باشه. الان این زمزمه هایی که از مقامات اسرائیلی داریم میشنویم آیا تصویر جدیدی داره به ما از یک احتمال رویارویی دوباره میده؟ ببینید، فکر میکنم که وضعیت همونطور هست، یعنی همچنان در دو طرف اراده‌ای برای اینکه جبهه تازه‌ای در لبنان باز بشه نیست. در خصوص این حمله که دیشب رخ داد دو دیدگاه میشه مطرح کرد. یکیش این هستش که اسرائیل واقعا از فعالیت‌هایی در اون جایی که بهش حمله کرده احساس خطر کرده. میدونیم اونجا یک مرکز تحقیقات نظامی بوده، گفته میشه که جایی بوده که درش تحقیقات برای ساخت سلاح شیمیایی انجام می شده، البته در گذشته زمانی که سوریه سلاح شیمیایی داشت. و یک دیدگاه این هستش که اسرائیل احساس خطر کرده از اینکه در اونجا یک فعالیت‌های علیهش، فعالیت‌های خطرناکی علیهش داره صورت میگیره و دست به بمباران اونجا زده. ولی ما هیچ نشانه و اماره دیگری نداریم که این دیدگاه رو تایید بکنه، چون که اسرائیل تا به حال ما نشنیدیم که ابراز نگرانی کرده باشه که مثلا بیخ گوشش ایران داره سلاح نامتعارف تولید میکنه، جنگ افزار شیمیایی میکروبی از این قبیل. و از طرف دیگه در این خصوص در واقع هیچ خبر دیگه، هیچ گمانی دیگه، هیچ مورد مشابهی ما نداریم. در خصوص تولید موشک بوده، ولی در مورد سلاح‌های نامتعارف ما نداشتیم چیزی. ببخشید نشمیدم فراداد جان. عرض کردم جالب طرف، خواهش میکنم، عرض کردم جالب طرف ایرانی هم نمیدونم سخنگوی وزارت خارجه ایران رو شنیدید یا نه، تکذیب کرده اصلا حضور مقامات
پرسنل نظامی ایران رو در این منطقه؟ بله، از طرف ایرانی تکذیب کرده، ولی اون تکذیب رو شاید نشه خیلی جدی گرفت، به خاطر اینکه ما در این طول این مدت کمتر شاهد بودیم که اسرائیل خود سوریه رو، واقعا نظامیان سوریه رو بدون اینکه ایران دخالتی در جریان داشته باشه هدف گرفته باشه. اگر به جای حمله کرده در سوریه، جاهایی بودن که ایران یا حزب الله لبنان ازش استفاده کردن علیه اسرائیل، ولی جایی که حضوری از ایران یا در واقع اونجا دخالتی از جانب ایران یا متحدان منطقه‌ایش نباشه، اسرائیل چنین حمله‌ای به سوریه نکرده. پس بنابراین اینجا هم احتمالاً باید یک رد پایی از ایران وجود داشته باشه که اسرائیل بهش حمله کرده. اما من دیدگاه دیگه‌ای که میخوام مطرح کنم به نظرم قوی‌تر میاد و اون همین هستش که اسرائیل همچنین داره با اون در واقع سقفی که وجود داره برای اینکه وضعیت به جنگ تمام عیار کشیده نشه، با این خط قرمز خب همیشه بازی کرده و این هم یک بازی در اون راستاست. یعنی یک ضربه دیگری به ایران زده. خب ما میدونیم 16 نفر کشته شدن، همشون البته به نظر نمیرسه که ایرانی بودن، ولی به هر حال این هم یک ضربه سهمگینی است به حضور نظامی ایران در سوریه. و از طرف دیگه هم همونطور که گفتم، اگر که در نظر بگیریم که اسرائیل نمیخواد اون سقف رو رد بکنه، ولی اینو بذاریم کنار اظهار نظرهایی که بهشون اشاره کردی که اینکه گفتن که با جنگ در لبنان چند روز بیشتر فاصله نیست، یا اینکه ما اصلا باید بریم تمرکزمون رو بذاریم روی سوریه و لبنان. این رو میشه در راستای سیاست آقای نتانیاهو ارزیابی کرد که تلاش کرد در طول این جنگ غزه از دل هر این جنگ در واقع تعیین کردن تکلیف نهایی خودش رو با ایران و حزب الله و بقیه هم بیرون بکشه. یعنی جنگ رو ازش نتیجه‌ای که ازش بگیره این باشه که نه تنها در غزه پیروز بشه، بلکه بتونه نام خودش رو به عنوان کسی که پوزه ایران رو به خاک مالید هم ثبت بکنه. صرفاً مسئلهش غزه نبوده. اما الان به نظر میرسه که وضعیت برای آقای نتانیاهو به اون سمت کاملا پیش نرفته. یعنی الان در زیر فشار هست که بخواد توافق آتش‌بسی رو قبول بکنه، آتش‌بس در غزه بشه. همه دارن فشار میارن که در غزه آتش‌بس بشه. وقوع این آتش‌بس اگر اتفاق بیفته، در واقع پایانی بر جنگ خواهد بود که آقای نتانیاهو اون اهدافی رو که اوایلش اعلام میکرد بهش نرسیده و این چیزی نیست اون بخواد. اون میخواد که یک پیروز تمام عیار نه تنها بر حماس بلکه بر ایران هم بیرون میاد و در نتیجه این اظهار نظرها، این حملاتی که با خط قرمز شروع جنگ تمام عیار بازی میکنه، در واقع یادآور اون سیاست و چیزی که میخواد همچنان دنبالش باشه. ممنونم از شما. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در گزارش تازه‌اش به شورای حکام این نهاد گفته ذخایر اورانیوم 20% و 60% غنی شده ایران همچنان در حال افزایشه. به گفته رافائل گروسی، جمهوری اسلامی تعداد آبشارهای سانتریفیوژ را افزایش داده و آژانس اطلاعات دقیقی از تولید و موجودی سانتریفیوژها، روترها و آب سنگین در برنامه هسته ایران نداره. او تاکید کرده که از زمان توقف اجرای پروتکل الحاقی توسط ایران، یعنی بیش از 3.5 سال پیش، آژانس حتی یک بار هم نتونسته بازرسی‌های تکمیلی انجام بده. در زمینه منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای ما مشتاقانه منتظر تعامل مجدد با دولت جدید جمهوری اسلامی ایران هستیم. همانطور که می‌دانید ما با رئیس جمهور جدید مکاتباتی داشته‌ایم که به نظر می‌رسد بسیار سازنده بوده و نشان دهنده آمادگی برای همکاری با آژانس و شخص من است. امری که ضروری به شمار می‌آید. ما باید یکدیگر را بشناسیم، درک کنیم و به حرف هم گوش دهیم. بنابراین مایه افتخار من خواهد بود که در آینده نچندان دور به تهران سفر کنم و با دولت جدید وارد گفتگو شوم. خبرنگار ما سمیرا قرایی از مرکز واشنگتن با ما. سمیرا، یک ترجمه به ما بده از حرفای آقای گروسی، چون هم ابراز امیدواری میکنه برای مذاکره با مقامات ایرانی، هم ابراز نگرانی میکنه از ادامه غنیسازی های ایران. فرداد، آقای گروسی همون طوری حرف میزنه که باید بزنه. به عنوان رئیس دیدبان سازمان ملل متحد در حوزه هسته‌ای داره سعی میکنه که بیشتر به لحاظ فنی بخواد صحبت بکنه و کمتر بخواد مسائل رو سیاسی بکنه، به ویژه که در این شورای حکامی که روز اولش رو روز دوشنبه شاهد بودیم میدونیم که قطعنامه علیه جمهوری اسلامی صادر نخواهد شد. آقای گروسی در این صحبت‌ها کنفرانس خبری که داشته در همین اولین روز
نشست شورای حکام به این اشاره میکنه که 3.5 سال هست که آژانس در واقع چشم بسته بوده، گوش بسته بوده، نتونسته بسیاری از کارهایی که جمهوری اسلامی داره انجام میده رو راستی آزمایی بکنه. اما در عین حال یک صدای تازه‌ای که آقای گروسی بلند کرده از زمانی که آقای پزشکیان انتخاب شد، آقای عراقچی به عنوان وزیر خارجه منصوب شد، مدام ما داریم از آقای گروسی میشنویم که داره ابراز امیدواری میکنه. نامه‌نگاری کرده با آقای پزشکیان، آقای پزشکیان جواب نامش رو داده، بسیار امیدواره که بتونه یک سفری انجام بده. ما تا چند هفته دیگه اینجا در ایالات متحده در نیویورک نشست در واقع مجمع عمومی سازمان ملل متحد رو داریم و گفته میشد که شاید آقای گروسی بخواد اونجا دیدارهای انجام بده که میگه هنوز برنامه براش تدارک دیده نشده. امیدواره که قبل از انتخابات ایالات متحده با مقام‌های از جمهوری اسلامی از جمله آقای پزشکیان دیدار بکنه. این ابراز امیدواری که کرده و منتظرم هست که یک سفر به تهران بره. در مراسم تحلیف آقای پزشکیان آقای گروسی ظاهر نشد، به این خاطر که گفته بودند اگر بیای ما هیچ صحبتی راجع به مسائل هسته‌ای نخواهیم کرد، فقط خواهی آمد که در این مراسم تحلیف حاضر باشی. حالا آقای گروسی با آمدن این دولت تازه از یک امید تازه داره صحبت میکنه، اما در عین حال مجبور هم هست که تاکید بکنه که در این 3.5 سال چه گذشته. هفته‌های پیش بود که اون گزارش فصلی آژانس آمد از فعالیت‌های هسته‌ای ایران، کاهش ذخایر اورانیوم 2% و 5% غنی‌سازی شده و به تبع اون افزایش 20% و 60% غنی‌سازی شده ایران. این افزایش همچنان وجود داره. اون توافقی که جمهوری اسلامی با آقای گروسی در اسفند 1401 کرده بود، 3 بنداش هیچ کدوم جمهوری اسلامی انجام نداده. اینها رو آقای گروسی داره یادآوری میکنه، گوشزد میکنه، ولی در عین حال هم از یک امید تازه میگه به خاطر دولتی که حالا تازه در ایران روی کار آمده. فرداد ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگار ما در مرکز واشنگتن. بهروز بیات مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از وین هم به ما پیوسته. آقای بیات، به گمانم این ملاقات آقای گروسی و پزشکیان خیلی روشن خواهد کرد که رویکرد خامنه‌ای به خصوص در مورد مذاکرات احتمالی چه خواهد بود. اینطور نیست؟ یعنی اگر آقای پزشکیان نشون بده که ایران آماده است امتیازاتی بده، نشانه یک تغییر رویکرد در تهران هم میتونه باشه، نه؟ مسلماً چنین است. منتها پیشبینی و قضاوت در این است که صورت بگیرد مشکل است. آیا آقای پزشکیان در این آغاز اسمش بذاریم حکرانیش قادر باشد در یک موضوع اساسی برای جمهوری اسلامی که این سالهای اخیر رو همش صرفش کرده، همه ثروت‌های کشور رو به این وضعیت که کشونده کشور رو که الان می‌بینیم به خاطر این سیاست، که آیا جمهوری اسلامی واقعاً آمادگی یک تجدید نظر جدی در سیاستش داشته باشه؟ مشکل قضاوتش الان. آیا آقای پزشکیان آمدنش صرفاً میتونه به اینجا بیانجامد؟ مشکل. البته آنچه که قطعاً میشه گفت، زمینه از چیز از این زمان دولت رئیسی و مذاکره کننده هاش مناسبتر خواهد شد برای مذاکره. منتها مشکل فقط این نیست که مذاکره کننده ها تا چه حد اهل مذاکره هستند، تا چه حد فن دیپلماسی رو بلدن یا بلد نیستن مثل قبلی های دوران رئیسی، بلکه این است که آیا جمهوری اسلامی آمادگی اینو داره، من اسمش میذارم که روی سایه خودش بپرد. یعنی اگر که جمهوری اسلامی تصمیم جدی برای واقعا به طور گرایشی، بلافاصله نمیشه، به طور گرایشی که از این برنامه هستیش که بی تردید قصد نظامی شدن داره، اگر از این صرف نظر نکنه توافق بسیار مشکل خواهد بود. اگر هم بشه توافق لحظه‌ای خواهد بود. باید هم توجه داشته باشیم نظر به انتخابات امریکا تا اون تاریخ، تا نتیجه انتخابات معلوم نشه، من فکر نمی کنم اتفاق جدی بیفته. آنچه که میتواند اتفاق بیفتد در صورت ملاقات آقای گروسی مثلا با آقای پزشکیان در ایران،
که فضا اندکی تعدیل بشه، اندکی تلطیف بشه که به تشنج بیشتر کشیده نشه. و این نقطه نظر خب گزارشه، شاید اینم اشاره بکنم، صحبت‌های آقای گروسی امروز در واقع همش نگرانیش بود، اینکه جمهوری اسلامی در هیچ عرصه‌ای همکاری نکرده. فقط یه امیدواری توش بود که با آقای پزشکیان بتونه یه نتیجه‌ای برسه. ممنونم از شما. بهروز بیات، مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از وین. سازمان امنیت ترکیه میگه ماموران این سازمان صالح آقبک، مسئول عملیات حزب کارگران کردستان ترکیه رو در ایران طی عملیاتی در شمال عراق کشتند. به گزارش رسانه‌های ترکیه این عملیات در شهر سلیمانی عراق و با حمله پهپادی به خودروی او صورت گرفته. رسانه‌های عراقی زمان این عملیات رو هفته گذشته اعلام کردند. همزمان به گزارش سازمان حقوق بشری هنگاو، نیروهای امنیتی اقلیم کردستان در سلیمانیه بعد از بازداشت بهزاد خسروی، یکی از اعضای حزب دموکرات کردستان در سلیمانیه، هفته گذشته او را به جمهوری اسلامی تحویل دادند. هنگاو نوشته بهزاد خسروی فعال سیاسی 35 ساله و اهل سقز بعد از شکنجه شدید به نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی تحویل داده شد. تروسکه صادقی روزنامه‌نگار از پاریس با ماست. خانم صادقی، دیدم که واکنش بسیاری داشته استرداد او به ایران. چه جزئیات بیشتری می‌دونیم؟ چه اتفاقی افتاد که او رو تحویل ایران دادن؟ آقای فرداد، خبری که در واقع داری و خود حزب دموکرات کردستان ایران هم تایید کرده، اگر فعلا در رابطه با آقای بهزاد خسروی صحبت بکنیم، اینه که اتحادیه میهنی کردستان ایشون رو دوبار احضار کردن و بار دوم بدون اینکه به مادرش و خواهرش اطلاعی بدن اون رو تحویل اداره اطلاعات دادن. حزب دموکرات کردستان ایران اعلام کرده که ایشون در اداره اطلاعات سرندج ازشون اعتراف اجباری گرفته شده. هیچ سمت به عنوان اینکه فرد رد بالای در این حزب بوده باشه یا جایگاه پرنفوذی داشته باشه به هیچ عنوان اینطور نبوده و همین باعث شد که حزب دموکرات کردستان ایران در واقع اعتراض بکنند و درخواست شفافیت یا شفاف سازی و توضیح بخوان از دولت اقلیم کردستان، که امروز ما یک بیانیه رو داشتیم از سمت اداره کل امنیت اقلیم کردستان عراق و در اون تأکید شده بود که این اقدام، یعنی دستگیری، احضار کردن، دستگیری و تحویل این عضو حزب دموکرات کردستان ایران به عنوان یک فعال سیاسی در سلیمانیه صرفاً زیر نظر و به دستور پاول طالبانی رئیس اتحادیه میهنی کردستان عراق صورت گرفته و جزئیات بیشتری داده نشده جز این که این به اصطلاح این حزب سیاسی در منطقه‌ای که تحت کنترل داره باعث شده که فشارهای زیادی به فعالین سیاسی و مدنی وارد بشه و اونها گفتن که اداره کل امنیت اقلیم کردستان یا نهادهای دولتی مسئول رفتار در واقع اتحادیه میهنی کردستان نیستن. اما اتحادیه میهنی تا این لحظه هیچ بیانیه‌ای صادر نکرده، هیچ توضیحی نداده و فقط خبرگزاری تصنیم هم البته به نقل از منابع خودشون این خبرها رو تایید کردن. ممنونم. تروسکه صادقی روزنامه‌نگار از پاریس با ما. پلیس آلمان از بازداشت 4 ایرانی در ارتباط با تجاوز به یک پناهجوی مرد ایرانی در این کشور خبر داده. بعضی رسانه‌های آلمانی از احتمال وجود انگیزهای سیاسی و وابسته بودن افراد بازداشت شده به جمهوری اسلامی خبر دادند. 4 فرد بازداشت شده بین 24 تا 46 سال سن دارند و شهروندان هلند و دانمارکن. 2 مظنون دیگه همچنان متواری‌اند. رسانه‌های آلمانی نوشتن که به دلیل ایرانی بودن قربانی و افراد بازداشت شده تحقیق درباره انگیزه سیاسی و اینکه قربانی و مظنونان همدیگر رو میشناختند در حال انجامه. علی صدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ما. آقای صدزاده، پرونده عجیب و تکان دهنده‌ای هست. چه جزئیات بیشتری می‌دونیم؟ چقدر واقعا محتمل هست که انگیزه سیاسی پشتش باشه؟ دادستان آلمان که فعلا سکوت میکنه، میگه که وجود داشته این انگیزه احتمالاً برای اینکه هم به اصطلاح موبایل این 4 نفر رو ضبط کردن، هم موبایل به اصطلاح قربانی رو ضبط کردن، شواهدی در دست دارن
و ضمناً تاریخ این مرد قربانی رو میدونن، قربانی این جنایت رو میدونن که مردی است به اصطلاح فرار کرده از جمهوری اسلامی و دلایل سیاسی داشته. ولی اینکه آیا این 4 نفر این مرد رو قبلا میشناختن یا نه معلوم نیست، ولی اون چیزی که مسلمه بر اساس اون شواهدی که پلیس به دست آورده، هم شپیگل که به هر حال یک رسانه معتبری است در آلمان و چیز دروغی نمی‌نویسه و روزنامه‌های دیگه صحبت از این میکنن که این 4 نفر طرفداران رژیم جمهوری اسلامی هستند یا از طرفداران رژیم جمهوری اسلامی در محل اقامتشون بودن. چیز جالب دیگه هم که هست همین هست، همونطور که هم شما گفتین، این 4 نفر پرونده مدارک و پاسپورت های دانمارکی و هلندی دارن و تا به حال هم سکوت کردن. پلیس آلمان و دادستانی آلمان هم سکوت میکنه، اطلاعات بیشتری در دست نمیده. ولی اون چی که هست، پلیس ها شواهدشون رو بیان کردن که چه چیزی دیدن. ساعت تقریبا نیمه شب 23:30 وارد یک ساختمان مخروبه یا متروکه آبجوسازی میشن. این ساختمان 100 سال قبل درش آبجوسازی بوده، در جای متروکه بوده، در حقیقت در اطراف یک محل جنگلی هست و اونجا یک مردی رو میبینن که در حقیقت دستهاش بسته، روی زانو خمیده و تقریبا لخت هست. اینکه پلیس متوجه شده به علت سر و صدایی بوده که از این ساختمان میمده. این 4 نفر رو هم با کمک هلیکوپتر و با کمک لیزر در جنگلی در همون نزدیکی پیدا کردن و از اون زمان تا به حال هم تحت بازجویی هستن و همینطور که گفتم تا به حال هم سکوت کردن و به جز این اطلاعات به اصطلاح محدود ما چیزی نمیدونیم. ولی یک روزنامه نوشته که اونم چندون قابل اعتماد نیست که گویا این قربانی هم در ارتباط با مواد مخدره یک رابطه یا پلیسی اطلاعاتی ازش داشته. اینها هم به هر حال در دست هست. باید در حقیقت صبر بکنیم ببینیم فردا پس فردا آیا اطلاعات بیشتری دادستانی به ما میده یا نه. ولی در هر حال خیلی خیلی مسئله پیچیده‌ای هست. وجود 4 نفر که از خارج از آلمان میان به اینجا و یه دست به چنین عملی میزنن، ظاهراً قربانی رو هم بهش تجاوز کردن و شکنجهش دادن. این چیزی است که تقریبا تمام روزنامه‌ها نوشتن. ممنونم. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. 2 سازمان ابتکار آزادی هنری و صداهای بدون مرز در آستانه دومین سالگرد قتل حکومتی ژینا مهسا امینی گزارشی درباره سرکوب هنرمندان توسط جمهوری اسلامی منتشر کردند. این گزارش 100 صفحه‌ای به بررسی واکنش عمومی به قتل حکومتی مهسا امینی و نقش محوری هنرمندان ایرانی در خیزش زن زندگی آزادی میپردازه و چگونگی اجرای سرکوب‌های دولتی رو تشریح میکنه. بنا به این گزارش، سانسور، نظارت آنلاین، ممنوعیت کار، فشار بر افراد شناخته شده و اقدامات تنبیهی مثل بازداشت و پیگرد قانونی ابزارهای جمهوری اسلامی برای سرکوب آزادی بیان هنریه. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی که در تهیه این گزارش هم مشارکت داشته، از دیترویت با ماست. آقای معماریان، یک تصویر کلی به ما بدید از اینکه نکات مهم این گزارشی که شما خودتون هم درش نقش داشتید چه است؟
نظرم مهمترین قسمت این گزارش این هستش که یک نور میندازه به نقش هنرمندان در حوزه‌های مختلف در جریان اعتراضات سراسری که در 2 سال پیش وجود داشت و این مسئله رو مطرح می‌کنه که چقدر اینا نقش داشتن در بسیج کردن افکار عمومی و برانگیختن توجه افکار عمومی جهانی هنرمندان در سراسر جهان و چگونه تونستن که تعمیق ببخشن این احساسات رو و یک جوری دامنه‌دار بکنن واکنش ها رو به اعتراضاتی در ایران وجود داشت و در عین حال اینکه چطور حکومت با این هنرمندان برخورد کرد. 10 نفر ممنوع کار هستند به خاطر واکنششون به این اعتراضات، کسانی که موسیقی ساختن، کسانی که در حوزه تئاتر و فیلم و اینها روسریشون رو برداشتن، کسانی که با نوشتن در روی صفحه اینستاگرامشون و به هر حال آوردن بحث به یک جامعه جدید تونستن که افکار عمومی رو تهییج بکنن، توجهشون جلب بکنن. در مجموع نشون دهنده این هستش که این گزارش که حکومت واقعا برخورد بسیار خشنی با هنرمندان داشته و هنرمندان که در بسیاری از مواقع معمولا حاشیه‌نشین هستن و نگاه میکنن، نظاره میکنن این اعتراضاتی که در کشور اتفاق میفته رو، اونها در این اعتراضات اخیر کاملا نقش برجسته داشتن و به همین خاطر هم هستش که 10 نفر با اتهامات مختلفی مواجه شدن در طی سالهای گذشته، از جمله اتهاماتی مثل اجتماع و تبانی به قصد ارتکاب جرم علیه امنیت کشور یا فعالیت تبلیغ علیه نظام یا ترغیب و تشویق مردم به اعمال منافی عفت، چیزایی که به هر حال ما می‌بینیم که قبلا در مورد وکلا استفاده می‌کردن، در مورد فعالان حقوق بشر استفاده می‌کردن، در مورد روزنامه‌نگارا استفاده می‌کردن و الان می‌بینیم که هنرمندا کاملا در یک صفی هستن با بقیه این گروه‌های اجتماعی که برای تغییر در ایران اقدام می‌کنن. اون تکان دهنده ترین بخش‌های گزارش براتون کجا بود؟ به نظر من تکان دهنده ترین قسمتاش اون قسمتی هستش که کاملا اقداماتی رو انجام میدن که باعث میشه که افراد از خلاقیت هنری باز بمونن، از بیان هنری افکارشون باز بمونن و برای هنرمند هیچ چیزی از این سخت‌تر نیست که نتونه که ابراز بیان بکنه، نتونه که کار خودش رو از طریق اون رسانه‌هایی که داره یا اون فرمایی که ارائه میکنه بیان بکنه، چه نقاشی هست، چه گرافیک هست، چه موسیقی هست، هر چیزی که هست، چه بازیگری هست. و عملا ما می‌بینیم که در قوانین جمهوری اسلامی، در رویه‌هایی که اعمال می‌کنن بخش‌های مختلف حکومت، فشاری که روی هنرمند جامعه هنری ایران هست بسیار زیاد هست. وقتی شما از لایه سطحی که مثلا فقط همون دستگیری‌ها هست کنار می‌ریم، می‌بینیم که چقدر هنرمندان در انجام کارهای خودشون با خودسانسوری مواجه هستن یا اساساً نمی‌تونن اون چیزی که می‌خوان بیان بکنن و این یک مسئله در واقع میشه گفت که سیستماتیک هستش که سال‌هاست در ایران ادامه داشته و این گزارش نور میتابونه به این مسئله سیستماتیک بودنش و از جامعه بین‌المللی میخواد که هنرمندانی رو که برای از صدای خودشون استفاده میکنن، از هنر خودشون استفاده میکنن برای تغییر اجتماعی، برای تغییر سیاسی، برای اینکه صدای مردم باشن، اینها رو به عنوان مدافع حقوق بشر قلمداد بکنه و اینا بتونن از حفاظتایی که این عنوان در مجامع بین‌المللی داره استفاده کنن. حالا بعضی از هنرمندا هم شجاعت بیشتری شاید به خرج دادن، هم اطلاعات عمومی بیشتری در موردشون وجود داره، مثلا توماج صالحی، ولی میدونم که تعداد زیادی از هنرمندان هم هستن که با سرکوب و سانسور و تهدید مواجه شدن که الزاما نتونستن اونها رو رسانه‌ای بکنن. دقیقاً همینطور هست. دقیقاً ما در شهرستان‌های مثل مشهد، در شیراز، در بندرعباس هنرمندانی داریم که با ارعاب و تهدید به هر حال نمیتونن کارشون رو انجام بدن و به هر حال سال‌هاست که یا اینکه کارشون رو به صورت زیرزمینی انجام میدن که کناری میذارن نمیتونن ارائهش بکنن، یا اصلا عطاشو به نقاش بخشیدن و کار هنری رو گذاشتن کنار. و یه نکته رو مدیر این سازمان سانجی ستی مطرح میکنه که این هنرمندان در ایران تنها خالق اثر هنری نیستند، بلکه نقش صداهای قدرتمندی علیه ظلم و ستم رو ایفا میکنن و به خاطر همین نقش هست و به خاطر نفوذی که میتونن داشته باشن در میان مردم، حکومت سختگیری بسیار جدی رو علیه اینا اعمال میکنه که یک جوری در واقع از زندگی ساقطشون بکنه و اساسا اینکه این بیان هنریشون کنار بذارن. و از این جهت میشه گفتش که در نوع خودش گزارش جالبی هست و فکر میکنم که بتونه که توجهات رو نسبت به این بخش از جامعه هنری، جامعه ایران که همپای بخش‌های دیگه در واقع در جریان اعتراضات گذشته شرکت داشته، توجه رو بهشون جلب میکنه. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت میشیگان.
یلدا معیری، عکاس خبری هم از پاریس به ما پیوسته. خانم معیری، به خصوص کسانی که با گزارش دادن این اعتراضات در ایران دست و پنجه نرم می‌کردن، از جمله عکاسان خبری، به نظرتون چقدر متأثر بودن در جریان این سرکوب‌ها؟ عکاسان خبری به خاطر ماهیت در واقع این شغل و حرفه همواره مورد در واقع تردید نهادهای حکومتی هستند و بیشترین فشار رو همواره متحمل شدند. فکر میکنم که در واقع خط مقدم این گزارش مربوط به عکاسان خبری و نقش اونها بشه. چقدر فکر میکنید که هنرمندان دیگری به خصوص مثلا در سینما و موسیقی متأثر بودن؟ میدونیم بعضی از اونها بازداشت‌های طولانی داشتن، بعضیشون با حکم‌های سنگین روبرو شدن مثل توماج صالحی و بسیاری دیگر. فشارهای دیگری براشون وارد شده که همونطور که در گفتگوی قبلی من بهش اشاره کردم حتی الزاما نتونستن رسانه‌ایش کنن. متاسفانه دایره جرائمی که جمهوری اسلامی برای هنرمندان تعیین کرده به حدی گسترده است که هر کسی در هر جایی که هر حرکتی انجام بده یک عمل مجرمانه است و دشمن جمهوری اسلامی محسوب میشه. خب همین این باعث میشه که این گونه‌گونی خیلی بیشتر باشه و آدم‌های خیلی بیشتری بتونن بر علیهشون فعالیت بکنن. من خاطرم هست که همونطور که در گفتگوی قبلیتون هم اشاره کردید به کسانی که حتی گمنام در زندان ها هستن، یادمه که خیلی از سیاهی لشکرها و بازیگران در واقع کم اهمیت تر سریال شهرزاد خانم ها جزو دستگیری های جنبش زن زندگی آزادی بودن و در واقع مقامات زندان خیلی با ذوق و شوق تعریف میکردن که اینا هم توی زندان هستن. متاسفانه در تمام قسمت ها به حدی این فشارها زیاده و اینقدر هر کسی هر کاری که میکنه جمهوری اسلامی در واقع این رو به خودش میگیره و میبنده و همین هم هست به خاطر اینکه اینقدر دایره ظلم هم وسیعه. برای همین هر کسی واقعا میتونه یک فعال علیه این حرکت‌های ظلم‌آمیز باشه و همینطور هم بود در جریان جنبش مهسا. خیلی کوتاه اگر در 1 دقیقه بگید، شما عکساتون خیلی توجه بین‌المللی پیدا کرده از اعتراضات سراسری در ایران. حتی در یک مقطعی دونالد ترامپ هم یکی از اون عکس‌ها رو منتشر کرده بود. چه بود واکنش مقامات ایرانی وقتی شما رو بازداشت کردن؟ چه میگفتن بهتون؟ به طور مشخص درباره عکس که آقای ترامپ منتشر کرده معتقد بودن که من با آقای ترامپ دوستم، ایشون دوست شخصی منه و من عکس‌ها رو براش ارسال کردم. اینا یه مقداری ممکنه وقتی که الان داریم راجع بهش صحبت میکنیم شکل طنز بگیره یا حتی برای خارجی‌ها وقتی بگیم میخندن به این حرفا، ولی واقعیت اینه که چنین فکری میکنن. یعنی یه مقداری واقعا دایره درک و فهم از مسائل نمیدونم واقعا به چه شکله، ولی در مورد من به طور مشخص خیلی اصرار داشتن که من چون دوست آقای ترامپ هم اینو براش فرستادم و ایشون در صفحه شخصیش استفاده کرده. ممنونم از شما. یلدا معیری، عکاس خبری از پاریس با ما. ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم دنبال بکنید. اینو هم اشاره بکنم که فردا شب به وقت شرق ایالات متحده آمریکا که میشه صبح پس فردای ایران، اولین مناظره دونالد ترامپ و کامالا هریس رو با ترجمه همزمان برای شما پخش خواهیم کرد. شاید تصاویر زنده سالن بیرون محل این مناظره رو هم داشته باشیم، به نظر میاد که نداریم، ولی خود مناظره رو حتما از ایران اینترنشنال دنبال بکنید. ممنونم از همراهیتون. تا برنامه بعدی، بدرود.